به نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذرد. با سلام خدمت عزیزان هنردوست، علاقه‌مندان به خط خوشنویسی و همینطور عزیزان هنرجو و طالبان فراگیری خط نستعلیق. خدای رو شاکرم که این توفیق رو نصیب کرد که بنده در بخش آموزش این هنر در خدمت عزیزان باشم و جلساتی رو در حروف ابتدایی الفبای خط نستعلیق و همینطور اتصالات دو حرفی خدمت عزیزان عرض کرده باشیم. در ادامه این حروف در این جلسه اتصالات حرف ها که همون ه جیمی هست و با حروف خا و جیم و چه مشترکه خدمت عزیزان توضیح میدیم و تحقیق میکنیم. ابتدا اتصال حرف جیم به الف. که به این شکل به صورت جیم بسته تحریر میشه. ما چند نوع سر جیم داریم که در اتصال حروف مختلف شکلشون تغییر میکنه. در اینجا شکل متوازی الاضلاع رو این حرف به خودش میگیره. شروع این حرف 2 عرض قلم و در قسمت جلویی 1 عرض قلم. پس نسبت این متوازی الاضلاع ما در چنین حروفی که سمت بالا میرن به این شکل نوشته میشه. نسبت طول 2 و عرض 1 هست که در اینجا گره میخوره و بعد سمت بالا. 1 نقطه تا الف فاصله برای این حرف داریم. 1 نقطه عرض این حرف هست و به طول 2 نقطه تقریبی نوشته میشه. اتصال این حرف به حرف با از این نوع سر جیم که شکل دوم نوع تحریر این حرف هست که ما براتون معلوم میکنیم و می نویسیم. دقت بفرمایید. این نوع سر جیم حالت نیمه کمان تیراندازی یا شبیه ابروی کمانی شکله. عزیزان اگر این رو کمان فرض کنن در حالتی که زه این کمان کشیده نشده بازوی کمان به این صورت حالت یک بازوی کمان هست. نسبت این طول 2 و نیم هم در اینجا. اتصال این حرف به یک بای 5 نقطه به این صورت. این شکل اتصال مثلثیه. به صورت پله‌ای هم این حرف رو نوشتن که به این صورت وصل میشه. عزیزان دقت کنن در این کمان اگه خط افق رو رسم کنیم شروع و انتهای این حرف روی خط افق قرار میگیره و این با زاویه حدوداً 40 تا 45 درجه به سمت پایین حرکت میکنه. حرف بعدی نوع سومی از شکل متصل حرف ه که در ابتدا این حرف شبیه یک های مفرد نوشته میشه و در انتها هم باز شبیه به همون ها. لازم به دقته که در قسمت پشت و جلو فقط 1 نقطه این ه در قسمت جلویی گرد هست. در ادامه
صوتی معکوس نوشته میشه. اتصال بعدی حرف جیم راهه به حرف دال هست که شبیه حرف اول حرف ها نوشته میشه و در این نقطه حرف را که همون دال میشه در اینجا وصل میشه. عزیزان دقت کنن هر موقع ادامه حرف جیم یا ها به سمت بالا بشه از این نوع سر جیم استفاده میشه. هر موقع بعد از حرف ه جیمی حرف یک ه مشابه یا حرف می در صورت غیر کشیده و یا حرف یا به صورت یای آخر، حالا چه معکوس چه معمول باشه، شکل ابتدایی سر جیم ما با همون شکل مفردی که در ابتدا گفته بودیم یکسان خواهد. ارتفاع این حرف و عرض هر دو نقطه است. حرف بعدی اتصال این حرف به را هست. قبل اینکه حرف ه و را رو بنویسیم عرض کنیم که این ه و دال رو به صورت کشیده هم عزیزان میدونن بنویسن به این شکل. کشیده منتهی به دال که قبلا هم در حروف دیگه نوشتیم. انتهای دال قدری بالا میره. شکل سر ه در اینجا قدری کشیده تر سمت جلو نوشته میشه و از این ناحیه قلم حرکت به سمت خط کرسی و زمینه و در انتها مثل آخر دایره نون، آخر نیم بیضی که در آخر حرف نون می‌نویسیم تمام میشه. حرف جیم و ر یا ها و ر به دو شکل کوتاه و یک شکل کشیده نوشته میشه. ابتدا شبیه حرف بر رو در قسمت زیر متصل میکنیم دقت کنید عزیزان داخل این یک نقطه حتما قرار میگیره و اینجا هم دو عرض قلم. شکل دیگه ای رو از این حرف می‌نویسیم که این حالت خاصی از حرف ر هست و بسته در موردی که این حرف به ر متصل بشه از این نوع سر ه استفاده میشه. سه قسمت داره. قسمت اول با نصف قلم، قسمت دوم از نازکی سمت جلو و بالا میاد، از نازکی به سمت دو سوم، یک دوم و دو سوم و در پایین تمام عرض قلم حرکت تا به این قسمت و مقابل این به سمت پایین میاد و نازک میشه. همین ه و ر رو عزیزان به یاد دارن که عرض کردیم به صورت کشیده هم می شود نوشت. در اینجا کشیده متصل و در انتها به یک ر گوشواره‌ای وصل میشه. هر موقع حرف ه به کشیده متصل بشه عزیزان دقت میکنن که قدری کشیده تر تحریر میشه این حرف.
این مسیر در ادامه. طول حدوداً 9 تا 11 نقطه رو برای کل این کشیده میدونم عزیزان منظور کنم. اتصال حرف جیم به سین باز به صورت دندونه دار با شیب ملایم زاویه حرکتی به این صورت نوشته میشه. دهانه طبق معمول رمز 3 نقطه بیشتر گنجایش نداشته باشه. همین حرف رو مثل حرف قبلی به صورت کشیده و در انتها متصل به حرف نون. کشیده این حرف هم کوتاه میشه، چیزی حدود 6 تا 9 نقطه. در انتها چرخش نیم‌بیضی. شیب حدوداً 3 نقطه داره و عمق اینجا 1 نقطه. سین و شین به دو صورت کشیده و دندانه‌دار در اتصال حرف جیم به سین و شین. اتصال این حرف به صاد به این شکل. و اتصال این حرف به حرف تا باز شبیه به همین در قسمت بالا. عزیزان دقت کنید قسمت بالای صاد و تا برخورد میکنه اندکی به شروع حرف ها یا جیم، ولی در قسمت پایین حرف تا شکل دیگه ای رو به خودش میگیره، دیگه شبیه حرف صاد نیست. انتهای الف هم با نازکی مماس میشه با ابتدای شروع حرف تا و این هم همون زاویه ملایم حرکتی که قبلا عرض کردم. تا و زا به این شکل حرف جیم یا خ متصل میشه. اتصال حرف ها به حرف ف به این صورت از ف کشیده استفاده میکنیم. با شیب ملایم و یک حرکت افقی آخرین حرف اتصال این حرف رو به حرف عین نشون میده که برای شما تحریر میکنه. عزیزان دقت کنن بعد این حرکت یه مقدار افقی بستری فراهم میشه برای اتصال حرف عین و در ادامه قسمت نیم‌بیضی معکوس نوشته میشه.
عزیزان خسته نباشند. این قسمت هم در همین جا به پایان رسید. امیدواریم که این توفیق باشه که در جلسه آینده ادامه این حروف رو برای عزیزان بنویسیم و توضیح بدیم و همینطور شما علاقه‌مندان و هنردوستان موفق به تمرین و ممارست و پشت کار بشوید و موفق بشید که این حروف رو به راحتی تمرین کنید و خیلی زیبا بنویسید. تا برنامه دیگر و جلسه آینده، خدا یار و نگهدار شما.